من صدای بچه گربه جلوی خونمو میشنوم توی این علفا. بچه است. بعد خیلی علفا اینجا پرپشت، اصلا میترسم برم جلو لگد کنم روش. بعد الان ساکت شد. بیچی اینا صداشو گوش بدین. اینا بچه است. اینجا ماشاءالله علف نیستش که گله. میترسم روش لگد کنم بابا. اینجاست. فقط جا خیلی بده برای رفت آمد. خب بعد از نیم ساعت جستجو و چرخیدن اینو پیدا میکردم، هی فرار میکرد میرفت جای دیگه قایم میشد، هی پیداش میکردم هی میرفت جای دیگه قایم میشد. آخر تصمیم گرفتم بیام بالای غذای چیزی بگیرم، شاید به هوای غذا بیاد سمتم. امیدوارم زودتر پیداش کنم، چون هم هوا خرابه هم شبا اینجا روباه میاد.